thank you very much for being a part of this wonderful film. It's a big success at our festival, and we send you the best greetings from Russia with love. توی خواب خیشایی پنجره ها عکسیت جمعه غمگین میبینم چه سیاه بزرگ وقت ازا درون نقشای غمگین میبینم داره از ابر سیاه خون میچکه جونه ها خون جای برون میچکه. نام مالک، نام خانوادگی ننمی بود. به روالایی هم گفت در بعد فامیلی تو نوت بشه آریاپور. ما هم رفتیم فامیلیمون رو کردیم آریاپور. الان خب فامیلی من مالک آریاپوره. بعد ازم به حضورتون که وارد مدرسه و اینا شدم. من چون لکنه زبون داشتم شاید وقتایی مسخره می شدم، یا اون معلولیت پایی یه جوری بود که منو مسخره می کردم، ولی بازم من واسادم درسم رو خوندم تا بعد پنجم قرار شد پای منو عمل کنن. یه سالی من از دست افتادم، ولی خب رفتیم دکترها گفتن که پای تو فعلا عمل نمیشه، تو استخونات هنوز رشد نکرده، بعد یه خود بیشتر صبر کنیم. نگار باشقانی فراهانی. چند سالته نگار؟ 23. 23 سال؟ بله. چه اینا هنرمندی؟ چه هنری داری؟ هنرهایی که من دارم کارت هست، موسیقی، تئاتر هست. 3 آهنگ بره 2 1. نگاره دیدی؟ این دیگه بازی میکنه الان میاد. دیده این گل میفروخت کاسه به بچه مون الان گل میفروشه بعد چه خبرها از این برا. ما شخصیت پردازی رو بعدشون میخوان انجام بدن. چرا؟ چون شخصیت به نوع به صورت مربوط میشه انگار. بعد صورت به زشت بودن باید بره، به چهره صورت. مثلا این صورت نباید اینجا باشه، باید حرکت داشته باشه و بیشتر به بیان و اینا مربوط میشه. بیانشون خوب بشه، بتونن درست دیالوگ بگن. آقای مهدیان گرد داره. خجالت بکش. پس تو هر هفته میری خواستگاری یکی. برو بابا این دیدی یعنی بلبون دی برو بابا. این پسر من احمقه میخواد زن بگیره. تو این دور زمانی زن میگیره. کی به تو زن میده؟ همه میده. خلاصه این بود داستان من و ایشون. بعد من اون موقع توی پارکا میرفتم
برای خودم آواز میخوندم و یا مالک مادرش فوت شده میدونستی؟ بعد خدا بیا آقای مالک خانم مادرشون بیا مورزه روی شد مثلا یه قمی اسیایی در بین انشالله یه قمی نباشه. به مامانم میگفتم دیگرک، همیشه لدش میگرفت. دو میدیدمش میگفتم عشقی هستی، ملبان کشتی هستی، واسه همینه مشتی هستی. همیشه میباره گم شوی میگی جلو آدم آبره منو میبری. قربونش برم، خدا بیاموزدش، آدم رستگانو بیاموزد. هم خوب داره هم بد داره. کسی که بعد بیشتر تمرین میکنه خوب باشه، یعنی که بیشتر تمرین نکنه بد بازی میکنه. مالک یعنی بد بازی میکنه. یعنی بعد بیشتر تمرین نکنه بد بازی میکنه. مالک چیکار میکنی تو خونه؟ شرط نه اصلا نگاه نکردیم این بریا. این صدای قشنگ وا بشه. بعد یکی از بچه‌های شهرداری منو دید، گفت بیا بریم، من میخوام تو بری روی استرن برای من آواز بخونی. من شروع کردم چند تا آواز خوندن، اینا خوششون اومد و اینا. بعدشم الانم دلم نمیخواد کار هنری کنم، بیشتر دوست دارم درونه بسازم در مورد نگار. بگم خیلی مهربونه، خیلی دوست داشتنیه، دست به خیره، به همه کمک میکنه، میشه همیشه بهش تکیه کرد. هر جایی که بخوای کاری داشته باشی، کمکی بخوای کمک میکنه و همیشه هست. این مشکل جسمی چرا آسیب زده خودش میاد؟ شما آسیب مطمئنا خیلی سخته و درکش سخت‌تر، ولی مالک با تمام مشکلی که داشت تونست خودش رو پیدا کنه و به جای خوب برسونه، اون جایی که میخواد برسه. مهمترین قسمتش اینه که مالک اراده قوی داشت. یک، دو، سه، چهار. میخوای بریم خواستگاری بعد روزی هیکل توپ باشه. یه خیابه نداره ولی هیکل داره. چشممونم که رنگیه. بله رو میگیریم نمیگیریم. واه آخش ماشالله بنازم به این خودت بازو. ایالله اینه ماشالله. آخش اومدم خونه تو برای خواستگاری، اومدم قلبم بیدم به یادگاری. شنیدم چند بار رفتی خواستگاری جواب رد شنیدی؟ نمیدونم چرا دنبال خوشتی با میگردن دیگه. نگار مالک رو میشناسی؟ بله نزدیک نیدمش. مالک؟ میشناسم. بله مالک دوست داره، خواهد باید ازدواج کنی. بسم الله الرحمن الرحیم. نگار فرهانی رو میگی؟ اون خودم همده تئاتر کار میکنه. از من خوشم میاد، بچه خوبیه. دوستش داری؟ آره چرا که نه، بچه خیلی باحالیه. تو از قیافش خوشت میاد؟ نه. چرا؟ چون سیبیل ریش داره. ریشاشو بزنه چی؟ خوب میشه، یعنی بعد ریش نداشته باشه، سیبیل نداشته باشه، سیگاری نباشه. تو این حیات دادشر میشستیم، بعد این دیدارشو محسن داد به من و من شروع زدم اونم محسن سیگار داری؟ سیگار در آورد داد دست من، بعد من زدم یه خورده، بعد مردم جمع شدم شروع کردم گفتی دته اتی متی دب بوم مونتین. من زندگی موفق اعتقاد ندارم. چرا؟ دوست ندارم. مالک میخواد به خواستگاری ده مامان اصلا خوشم نمیاد. از مالک خوشت نمیاد؟ چرا؟ درست را بره. خب یک شب کار بلد باشن. پس مالک رو میشناسی؟ فقط باید کار بکن باید بلد باشن. چه داره؟
اتفاقا من اون آدمایی که یه زن دارن میخوان 2 تا زن بگیرن خیلی خوبه یه نو رو بگیرن. چه داره؟ 2 تا زن بگیرن. نه خب خیلی الان 2 تا زن میگیرن، الکی هم میگیرن، ولی با این کایه ندین بچه‌هایی که واقعا این چنین بیماری رو دارن بگیرن یه نشونم از اونا. یه آدم طبیعی با یه آدم ملکه داره. عجله نکن تون بگی. تعبیر برآمد درگاه تو تند. عجله داریم؟ میدونی یه کار باید قشنگ بگی. ببخشید نه روی توس با سپاه حرکت کرد به قصد خونخواری سیاوش. تبیره برآمد ز درگاه توس، همان نانه بوق و آوای کوس. ز کشور برآمد ز درگاه خروش، زمین پر خروش و هوا پر ز جوش. در آوای سپاه گرد سپاه، به شرق گیرگون و خورشید و ماه. دست بزنید. یه دعوایی دیدم استاد بابک باید اومد. آقا اومد با گیدار رو بده به محسن. من گیدار رو دادم به آقا محسن. با سیگار هم بده. منم دادم زد تو گوشم. واه یادم نمیره. و با من نمیدونم چرا شما از هنر فقط این سیگار به دست گرفتنشو یاد گرفتیم. کشنم کس حالا دوست داری؟ نه اصلا؟ من مردم خونم دوست ندارم. اصلا مردا دوست داری؟ نه اون گفته میخوام بیام خواستگاری مالک به مامانت. من گفتم که من به ازدواج اعتقاد ندارم. نه دارم. دختر در خورش رو پیدا نکردیم، دختری که لیاقتی داداشم باشه رو پیدا نکردیم. الان که عاشق نگار شده چی؟ اساسا من با نگاه مشکلی ندارم. خیلی دختر خوبیه، خیلی مهربونه، خیلی دوست داشتنیه و اصلا مشکل ندارم با اینکه این اتفاق بیفته و بریم خواستگاری، ولی با مامانش خیلی مشکل دارم. یک سنگار من هم مادرم دوست دارم هم پدرم دوست دارم. پدر یه چیز دیگه است، حرمت داره. این احترام گذاشتن نمونه. ببین مش رستم حواستو جمع کن، من به تو دختر نمیدم. ولی من دختری رو میگیرم. حالا میبینیم. نگاره منو دوست میداره. نمیدونم که منو دوستم داره یا که نداره. نمیدونم ولی خوب آدم ها عاشق نشن، چون عاشق بشن کلن همه دینشون ایمونشون همه دیشون میره به بنا. به خدا عاشق شدم نمیدونستم عاشقی جنونه. آدم میشه دیوونه و در به در زمونه. ولی اگه یه روزی بشه یعنی میشه همه آدمایی که عاشقن به هم برسن، این لیلی و مجنون نشن. خدا کنه هر جوونی هر که دوست داره بهش برسه. برسه به آرزوهاش برسه، به یارش برسه.
هماهنگ کردی؟ آره هماهنگه بریم اونجا در رو اون باز نکنن. نه بابا عله، من بهت میگم عله بگو باشه خواهرم. آره من گرفتم قاب اصلشو. بعد ببین تموت مهدیه همه هرچی گفتن من میگم چشم. شما تاج سری مهریه چیه؟ همین الان 4 دون پوله من آمدیم. نه تو گرفتی من فقط داری میبری با خودت. نه ایشالا دید بشه بابا اینا نمیگیم بیان همون دایی و همه طور هم بادا مبارک بادا ایشالا مبارک بادا. بریم حالا ببینیم حالا که سوال چیه؟ خواستگاری داری میری؟ بلند حرف بزن. عالی بیا برو سوار ماشین. سوار فقط من آوردیم چه سنگ رو بیارم. چرا هماهنگ؟ چرا باید باش داده باشه بود هماهنگ کرد؟ من آوردیم سنگ رو بیارم کنیم ببینیم همین اینجا اون به من بگم خونه من بردیم. اون یه کار بکنی خراب بگم چی؟ صحبت دیگه آقا من نمیدونم تو چرا اینجوری یه خواستگاری به خاطر من اومدی؟ آره تا صبح تو موقع من راه من میگم چرا منو بردی اینجا سنگ رو یخ کردی؟ اگه من بهت میگفتم تو میومدیم بود هماهنگ نشده. خب چرا هماهنگ نشده رفتی؟ خب میرزم تو نمیای بودم این کاری کنم شاید بیاد. چرا؟ بابا من نمیدونم، من هیچی نمیدونم، من فقط میخواستم یه کاری کنم به اون بیشوری برسم. آره چی میگی تو؟ نه خوب نشد. الان رفتیم سنگ رو یخ کردیم خوب شد؟ نه بدترم شد. گلم نگرفته پرت کردم ماما بیرون. بابا بد کردم یا نمیدونم چیکار کنم. من دست خودم نبود. آروم. من دست خودم نبود. خب ده چی؟ آقا نشده. من میگم یه قرار بزنیم بریم خواستگاری دوباره. من میگم همین یه بار رفتیم از سر تو اونو همه زیاد. برم کنی خستم کردی. چیکار میکنی مالک؟ بابا ببین اینا رو اصلا میزنی کنار میخوام بیادشم. واسه ببینم. چی ببینم؟ واسه ببینم بابا. مالک آدم واسه خیابون جلوه میکنه؟ اصلا خوده. ببین من از تو بیشتر اصابم خوده. من این بی احترامی رو دیدم ولی تحمل کردم. یه سر میخوانه من تحمل کنم. نخه عزیز من مالک صداتی بیار پایین بچه‌ها. خودت کردی. خودم کردم لعنت بر خودم بود. خودت باید شدی. مالک دیوونه شدی یا؟ بابا نمیبینی از اون خواستگاری بده اینجا بیاد منو دلداری بده رو اعصاب من داره راه میره. چه روی داره؟ ببین رو داره که آقا اونا شاید اینجوری باشن. اینجوریه که آدم من خودش بیرون میکنن؟ بیا با هم بریم یه هوایی بخوریم. وای فقط همین مونده بود. رفتیم تو اونجا سنگ رو یخ شدیم، حالا تازه 2 قرتونی میشم باقیه. مالک یه دقیقه به حرفای من گوش کن ببین من چی میگم. چی میخوای بگی؟ عزیز من برادر من یه خواستگاری بوده به هم خورده همین. یه خواستگاری به هم خورده چیزی بیشتر از این بود؟ اولی ساختی برای خودت. خودمو کشتم تو راضی شدی. عزیز من قحطی دختر که نیومده، این نه یکی دیگه، یه جای دیگه. دنیا تموم شد دیگه اینجا منفی دار. این همه خودمو کشتم. خب به خاطر اون همه کاری کردم. شما راضی کردم. اشکال نداره. مادرش راضی کردم. اشکال نداره. انسان جایز الخطاست. یعنی تو ماشین دقیقت با من دعوا میکردی؟ بذار بر حساب اشتباهات اشتباه کردی. از اولم انتخاب این دختر اشتباه بود. گنزه دیدم آمارای منم، آرزوهای منم. من گند زدم؟ خوبه والا تقصیر منه که بلند شدم باید این همه رو اومدم. شما زدین روز اول میرفتی خواستگاری
روز اول دقیقا کی بود به من بگو. من گفتم نه، من الان بیرون کردم، من گفتم دختر بهتون نمیدی. اشتباه کردی، قبول کن. انتخاب این دختر از اولش اشتباه بود، اینو قبول کن اول. یه شبایی که داسته بقاله اون بیشو نخوابیدم، دقیقا اومدم با دو صحبت کردم. هر با کردن سر خاک مامان، گفتم مامان یه کاری که این بشه، این وسط دوشه. کدوم دینا به منو باور کردیم، کدوم من این خواستیم فقط یه بار بشنویم. تا نشستم گفتم خواستگاری کی؟ تا گفتم فلانی. ول کن مالک، باشه برو کار خودت انجام بده. اما یه جوری از کنار من رد شدی. والا بلا مامانم اگه بود راضی نبود. انتخابت اشتباه بود مالک، چرا اینو درک نمی کنی؟ آره همیشه انتخاب من اشتباه. تو هر کاری که رفتم اشتباه کردم. هر کیو دوست داشتم اشتباه کردم. هر کیو خواستم اشتباه کردم. بتونه بقیه اشتباه نمی کنن. چرا بقیه اشتباه مال منه؟ کی تو کاری کردی که ما بهت گفتیم نکن؟ کی گفتیم اشتباهه؟ بسه دیگه، بسه. کی بسه؟ آقا یه دقیقه نگی. آقا من میخوام دو کلمه فقط صحبت باشه بابا بیا دو کلمه ببین. بیا با هم بریم آقا یه هوا بخوریم. مالک قدم بزن یه داره بیشوشی. چرا بی اعصابی شدی تو؟ توی این کوچه دارم پا میذارم، یه روزم مثل بدر بزرگ باید تو همین کوچه کن بس بمیرم. یه روز اینجا خونه داشتم. اسم این کوچه قنمی بود، بعد شد قشقایی. چه خودمون بچه ها اینجا فوتبال بازی میکردن، خاله بازی، دختر به سر به هم بازی، تیله بازی، همه به هم خوش بود. همسایه ها از دست ما شاکی بودن. ما دقیقا شما بازی میکنه، سرسلا میکنه. یادش بخیر. هر وقت دلم میگیره میام اینجا، یاد قدیم میفتم و دلم باز. راستشو بخوای میخوام برم خواننده بشم، بازیگره میخوام ببوسم بذارم کنار. میرم کنسرت میگیرم تو برج میلاد کنسرت میگیرم و شروع میکنم اونجا آواز خوندن. نگار با ننش میاد برای من دسته گل میاره. من بلدم چیکار کنم. اگه من ساربونم یارم به من خندیده، دل داده و دل دیده از دست کارای من. یارم به من خندیده، دیگه ندارم غمی وقتی که تو با منی، وقتی کنار منی دیگه ندارم غمی. I love you very much. بده به من یه دونه ماچ بمونه یادت.
با یه لوحی رو می‌خوایم بدیم به مالک عزیزمون، تشکر کنیم ازش. ان شاءالله مالک بازم ما روسیه دوباره اکسپت شدیم. بگم الان بهتون یه جشنواره تو بنگلادش اکسپت شدیم و ایتالیا. ان شاءالله یه روز بشه ما بتونیم، اینا بیشترتون کارگردان دعوت میکنن بخوان حتما من تو رو میفرستم به عنوان نماینده فیلم، چون که فیلم درباره تو بوده، فیلم اسمش مالک بوده. یه دست خوشگل واسه